سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جای این دنیا که هستید حالتون عالی باشه. ما امشب اومدیم به محله همیشه شلوغ و سرزنده عفیف آباد که توی هر موقع از سال حال هوای خوب خودشو داره و همیشه بین مردم و جوانها محبوب و معروف هست. توی این محله ما میخوایم مراکز خرید لوکس و لاکچری و کافه های دنج این محله شلوغ رو نشونتون بدیم. پس بهتون پیشنهاد میدم تا آخر این ویدیو رو همراه ما باشید. دوستای عزیزم ممنون میشم برای انرژی دادن به من. حتما چنل اون رو سابسکرایب و لایک کنید و منتظر ویدیوهای جذاب بعدی ما باشید. شماره 396.
شاهی ایتی گیرم خورشید دو
دیگه همسایه‌مون کلش تاس بود جمشیش بود.